آیا آماده یک تجربه بی‌نظیر عاشقانه هستی؟ هی بچه‌ها، امیدوارم حالتون عالی باشه. اسم من از سیفربوی و به چنل من خیلی خوش اومدید. تو این ویدیو میخواییم راجع به پدیده‌ای به اسم عشق ابدی صحبت کنیم. برنامه‌ای که خیلی داره دیده میشه، خیلی جنجالیه و بحث برانگیزه و میخوام نظرمو راجبش بهتون بگم و شاید شوکه بشید از نظری که من راجع به این برنامه دارم، طبق شناختی که از من دارید و دیدگاهی که میدونید دارم راجع به یه سری چیزها مثل روابط. و این دفعه خورده دیدگاه متفاوته نسبت به این برنامه، پس با من همراه باشید که دیدگاه خودم راجع به عشق ابدی بهتون بگم. خیلی دارید گارد میگیرید که این چه برنامه چرت و پرتیه که ساخته شده، چرا انقدر ابتذال داره، چرا مثلا محتوا نداره، چرا داره رابطه ها رو اینجوری نشون میده فلان. ولی واقعیتش اینه که خیلی به زندگی واقعی نزدیکه و روابط خیلی از این بدتر هم هست. یعنی شما فکر کنید روابط عادی و اومدن یه لول بهتر، 2-3 لول بهتر دارن آدم خودشونو نشون میدن. به هر حال جلو دوربینن، روزی 14-15 ساعت ضبط دارن جلو دوربین و مجبورن یه وجهه خوبی هم شده از خودشون نشون بدن. و واقعا چه دخترها چه پسرها دارن یه چیزی رو نشون میدن که نمود جامعه است و به نظر من جامعه خیلی رفتارش نزدیکه به رفتاری که بچهای عشق ابدی دارن انجام میدن و تازه این مسابقه است و برای مسابقه دارن یه سری کارا رو انجام میدن. این با اون میره حرف میزنه، این پارتنرش رو عوض میکنه، اون کات میکنه فوری. تو زندگی واقعی خیلی بدون اینکه جایزه‌ای در کار باشه، بدون اینکه داستانی باشه، دارن همینطوری رفتار میکنن. یکی مثل نگار حالا اگه دیده باشید کلن داره فیلم بازی میکنه، داره جنجال درست میکنه، حاشیه درست میکنه و حرفا رو عوض میکنه، همه چیزو به نفع خودش میخواد بچرخونه. و به نظر من نگار خیلی واقعی تر از بقیه حتی داره خودشون نشون میده، چون بیشتر دخترها همچین رفتاری دارن تو روابط. یعنی همیشه حق به جانبن، همیشه دارن یه حاشیه‌ای درست میکنن، یه داستانی درست میکنن، یه اشتباهی میکنن و هیچ جوره زیر بار اون اشتباه نمیرن. ولی نگار داره رو بازی میکنه و اون چیزی که واقعا نزدیک به واقعیت از نظر من نگاره. و خیلیاتون برنامه دارن خیلی قشنگ فیلم بازی میکنن، از جمله به نظرم شاهین داره خیلی قشنگ فیلم بازی میکنه و تناز که میشد دوست دخترش. اون که دیگه خدای فیلمه. آخه کی تو 3 روز اینجوری بغل میکنه و بوس میکنه و شاهین میکنه و فلان و اینا؟ شاید الان بگن حسادت فلان. آخه چه حسادتی؟ هر کسی باشه تو زندگی خودش یه پارتنری داره، یه داستانی داشته، هیچ کسی حسادتی نداره به این قضیه. این که یه سری چیزا رو دارن فیک میکنن بعضی وقتا واقعا رو مخ میره. علی واقعا آدم زیاد مثل علی دیدیم تو زندگیمون. یعنی هر کی باشه یه دونه علی تو زندگیش داره و آدمای گندگوزی که آنچنان آدم خفنی هم نیستن ولی میخوان با یه سری کلمه‌های قلمبه سلمبه استفاده کردن و انرژی و کائنات و فلان. ماهرخ هم همینطور، انرژی و کائنات و چه میدونم از این چرت و پرتای تتلویی که حالا تتلو این اواخر داشت حرف میزد. واقعا هم تتلو الان نمیخوام حرف بدی بهش بزنم، خیلی هم ناراحتم بابت تتلو که این اتفاقو براش افتاده. خودم از بچگی گوش کردم ولی خب این اواخر یه سری رفتارها، یه سری تغییرات باعث شد که مسیرش کاملا عوض شه. حالا کاری به اون نداریم، از موضوع جدا نشیم. و خب ببینید این یه برنامه است که میخواد دیده بشه، میخواد پول در بیاره، درآمد ایجاد کنه. مجبور بودن یه سری افراد رو انتخاب کنن که حاشیه داشته باشن، یه سری افراد که با خودشون ویو بیارن. پس رفتن
آدمایی رو انتخاب کردن که شما انتظار نداشته باشید دانشمند بیارن تو این برنامه. خب یه برنامه سطحیه، یه برنامه خیلی عامه پسنده، رفتن یه سری آدم انتخاب کردن که واقعا شاید از نظر علمی، از نظر زندگی آدمای دیپی نباشن، خب صرفا یه ظاهری دارن، واقعا همشون خوشگلن. حالا از چند تا فاکتور بگیم، مثلا زهرا واقعا سلیقه من نیست، خوشم نمیاد، یا چه میدونم. ولی خب پسرها واقعا اینجا میخوام یه اعتراف بکنم، پسرها از دخترها تو این برنامه چه از نظر رفتاری چه از نظر قیافه‌ای یه لول 2 لول بالاترن. خب چرا این حرفو دارم میزنم؟ چون خب واقعا مشخصه اون دعواهایی که داره میشه غالبا بر سر پسرها، یعنی پسرها نمی جنگن برای داشتن دختران که دارن می جنگن واسه داشتن پسرها، و این به نظرم قشنگه. یعنی اینشو دوست داشتم که دخترها دارن می جنگن، یک عمر پسرها جنگیدن، مردها جنگیدن. یعنی مثلا رفیق سر یه دختری رفیق خودشو کشته، گاهن دیدیم دیگه، یا رفتن زندان یا دعوا کردن. همیشه این خیلی از نظر من زشت بود که مثلا پسرها سر یه دختر با هم دیگه بخوان دعوا کنن، و این موضوع خیلی کم بود. اینشو دوست داشتم واقعا. و حالا بیاد با خودمون رو راست باشیم، چه برنامه‌ای تو سالهای اخیر اومده که انقدر توجه سمتش جلب بشه؟ خب این یعنی این که یه موفقیتی داره این برنامه، یه فاکتورهای تو خودش داره که منی که فکر نمی‌کردم عمرن بخوام همچین برنامه‌ای رو نگاه کنم، قسمت اول رو نگاه کردم، از رو کنجکاوی افتادم توش، دیوانم کرد. یعنی فقط منتظر بودم قسمت جدید بیاد، تا الانم یه قسمتش هم اسکیپ نکردم، همه رو دیدم با شوق و ذوق. 1 ساعت و خورده ویدیو تو یوتیوب هممون داریم میبینیم تا آخر، که مایی که مثلا 2 دقیقه ویدیو 4 دقیقه ویدیو رو حوصله نداریم ببینیم. خب این یعنی این که این کانتنتی که ساختن جذابه و آفرین بهشون. به هر حال چیزی ساختن که داره جواب میده، دیده میشه، سرگرمی ایجاد میکنه. حالا کاری ندارم که داره شما میگید فرهنگ بد رو نشون میده فلان، هیچ فرهنگ بدی رو نشون نمیده، داره واقعیت رو نشون میده. حالا این واقعیت چه بسا بد باشه که هست، واقعا یه سری چیزایی که مثلا پیکمی بودن دختر واقعا زشته، خیلی زشته. مثلا سفدا خیلی پیکمیه، نگار خیلی پیکمی، نگار که دیگه خداوند پیکمی هاست، و زهرا اون زیرزیرا به همه حسادت میکنه، فتنه درست میکنه، حرف میاره میبره و کسی زیاد دقت نمیکنه، میگن مثلا زهرا آروم و فلان اینا. حالا از اینا که بگذریم، از حاشیه‌اش بخوایم بگذریم، یه سری ایرادات داره این برنامه که میخوام راجبش حرف بزنم. بزرگترین ایرادش تدوینشه، یعنی ادیتش، کاتایی که استفاده میشه، زاویه دوربین هاست، صدای، یعنی من دیشب داشتم یک اپیزود آخر نگاه میکردم، قشنگ صدا تو گوش چپ بود، یعنی سمت چپ بود، در صورتی که اصلا صدا باید وسط باشه و نتونستن درست صدا رو پن کنن. و حالا از نظر فنی واقعا و کارگردانیش خیلی ضعیفه، چون یه سری صحنه ها رو با هم دیگه که هیچ ربطی ندارن یهو از این میپره به اون، انسجام داستانی ویدیو رو داره از بین میبره. خب همین جذابیت رو میاره پایین. حالا امیدوارم در ادامه بتونن انسجام ویدیوها رو بهتر کنن و انسجام ادیتش رو بهتر کنن. دلیلش هم اینه که دارن با یه گروه ترکیه‌ای کار میکنن و فکر کنم ترکن و ایرانی نیستن. خب طبیعتاً تو ادیت کردن این انسجام داستانی ممکنه از بین بره، چون خب ممکنه طرف فارسی بلد نباشه یا خود خانم پرستو صالحی بخواد بره راهنمایی کنه. خب طرف تدوینگر که نیست، نمیتونه اونجوری که باید این استوری لاین رو ایجاد کنه، این تدوین ترتمیز رو بخواد در بیاره. و رنگش زیاد جالب نیست، یعنی پلان ها رنگاش با هم دیگه هماهنگ نیست، کالر گریت ضعیفی داره و میتونست خیلی سینمایی تر باشه کالر گریت ها. بیرول های تکراری داره، تو هر اپیزود استفاده میشه و بیرول ها بیکیفیت، ادیت ها بیکیفیت، خلاقیت بسیار پایین داخل این برنامه. فقط ببینید صرف این که چند تا پسر دختر توی ویلا جمع شدن این خودش یه چیز جذابه. خب این به تنهایی انقدر جذاب هست که همه بشینیم با هم دیگه نگاه کنیم و حاشیه‌اشو دنبال کنیم. اما از نظر بصری، از نظر فنی و هنری خیلی ضعف داره این اثری که تولید شده، حالا اگه اسمشو اثر بذاریم، و میتونه خیلی بهتر باشه.
کارگردانی بهتر داشته باشه، ایده های بهتر داشته. مثلا هر سری چرا اون تابلوی عشق رو نشون میده؟ بسته بابا، یک بار دیدیم. تازه من حتی اون یک باری هم که قبل این که بخوام شروع کنم عشق ابدی ببینم تو اینترنت اون تابلو رو دیدم، خورد تو ذوقم. یعنی با خودم گفتم من عمرم بشینم اینو نگاه کنم. و فکر کنید مثلا یه رنج زیادی از آدما به خاطر این چیزایی که تو ذوق میزنه ممکنه تا آخر نبینن، ممکنه ادامه ندن و حالا امیدوارم بهتر بشه. و یه موضوع دیگه هم خوبه که همچین برنامه‌ای داره ساخته میشه و فرهنگ این که روی یوتیوب داره آپلود میشه، مردم کم کم بیان روی یوتیوب دیگه، بیاد دیگه، خدا وکیلی بسته دیگه اینستاگرام. و تو یوتیوب میتونی محتوای بهتری بذاری، محتوای طولانی تر بذاری، صرفاً کلیک بیت نباشه که 10 ثانیه یه چیزی باشه تو رو جذب کنه بری پیجشو فالو کنی تبلیغات ببینی. خب واقعا از بستر اینستاگرام من خیلی بدم میاد. به همین دلیلم هست برید نگاه کنید، خیلی فعالیتم کمتر شده نسبت به قدیما و فکر کنم هر چند ماه یه دونه پست میذارم اونجا. ولی خب یوتیوب واقعا جایی که آدم میتونه صحبت کنه، میتونه دیپتر بشه تو موضوعات، میتونه چیزایی که دوست داره رو پیدا کنه. به همین دلیل من یه شات اوت میدم به سازنده این برنامه عشق ابدی و عواملش که دارن سعی میکنن آدما رو بکشونن تو یوتیوب. من از این بابت خیلی خوشحالم، چون هر ویدیوشون داره میلیونی بازدید میخوره، 1 میلیون، 2 میلیون، 3 میلیون، 4 میلیون داره بازدید میخوره و مطمئن باشید که خیلی مخاطبای زیادی کشیده شدن تو یوتیوب. پس برای یکی مثل من و کریئتور هایی که نوپا هستن دارن تلاش میکنن مانیتایز بشن، خب خیلی خوبه. من از این بابت خوشحالم که آدینس بیشتری به سمت یوتیوب اومده و در کل من دنبال میکنم عشق ابدی و تا آخر میبینم. سرگرمی خوبیه، صرفا آخر شبا میبینیم، ولی باید حواسمون باشه تأثیر نگیریم از الگوهایی که داره اتفاق میفته تو این برنامه. درسته حالا اولش گفتم ممکنه مثلا فرهنگ بدی رو نشون نده، واقعیت رو نشون بده، اما ممکنه تعداد انگشت شماری از آدما واقعا اونطوری نباشن، اونطوری فکر نکنن و فکر خودش رو داشته باشه، طرف اصول خودش رو توی رابطه داشته باشه. به نظر من هرچی هم تو اینترنت ببینی اصول خودتو زیر پا نذار، چارچوبای رابطه خودتو حفظ کن و اجازه نده که یه چیزی که صرفا برای درآمدزایی، برای تبلیغات و برای دیده شدنه بیاد رو زندگی تو تاثیر بذاره. با این دید بریم این برنامه رو ببینیم که سرگرمیه و صرفا قرار چند دقیقه سرگرم شی، یه چیز فان ببینی، چیز جذاب ببینی، تمام شد رفت. وارد زندگیمون نکنیم. مثلا با پارتنرت داری نگاه میکنی نگو تو اگه جای فلانی بودی چی کار میکردی، فلان فلان فلان. این بحثا رو بذارید کنار، بشینید با هم دیگه نگاه کنید، عشق کنید. بچه‌ها مرسی که این ویدیو رو دیدید، امیدوارم دوست داشته باشید. حالا اگه دوست داشتید راجع به برنامه یوتیوبی یا کلا هر برنامه‌ای که تولید میشه، هر چیزی که تولید میشه، بیام نظرمو بگم و صحبت کنیم راجبش با هم دیگه، این پایین برام بنویس و کامنت بذار که اینو از من میخوای، منم حتما انجام خواهم داد. اگه کانالمو سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایب کنید و حرف دیگه این نیست. تا ویدیوهای بعدی، بدرود. دوست عزیزم، در این قسمت 2 تا از ویدیوها یا پلیلیستام برات نمایش داده میشه که مربوط به همین ویدیو هن. خوشحال میشم که اونا رو هم ببینی حتما.